أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم شما نمی‌توانید به نیکی دست یابید مگر اینکه از آنچه دوست دارید انفاق کنید و هر چه انفاق کنید قطعا خداوند به آن آگاه است. حضرت مسیح موعود علیه السلام در توضیح این آیه در جایی می‌فرمایند شما نمی‌توانید به نیکی که شما را رستگار کند دست یابید مگر اینکه از آن مال و چیزهایی که برایتان عزیز است در راه خدا انفاق کنید. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند تا اموالی را که برای مردم عزیز دارید انفاق نکنید قطعا نمی‌توانید به عدالت واقعی دست یابید. خداوند متعال بر فداکاری‌های مالی تا حدی تاکید کرده است که تقوای واقعی که موجب رضایت خداوند متعال است به شرطی که به قصد جلب رضایت خداوند متعال باشد. تنها زمانی تقوای حقیقی محسوب می شود که چیزی را که برای خودش عزیز است به خاطر جلب رضایت خداوند متعال و همدردی با بشریت انفاق شود. متعاقباً این وسیله‌ای برای نجات تبدیل می شود. سپس فرمودند این نیکی نیست اگر گاو کسی مری شود در صورت عدم امکان زنده ماندن صاحبش بگوید این را در راه خدا قربانی کنیم یا گدایی در بزند و نان کهنه‌ای به او داده شود چون کسی در خانه نمی خورد. به هر حال این چیزها برای آن شخص فایده ندارد. مالی که نزد کسی عزیز است و در راه خدا برای رضای او انفاق می شود مالی است که مورد قبول اوست. این عدالت واقعی است. از این طریق می توان میزان شفقت برای نوع بشر اندازه گیری کرد و همچنین نشان می دهد که چقدر قلب ما برای خاطر دیگران می تپد و همینطور چقدر میزان اشتیاق و چه احساسات برای خدمت به دین داریم. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند انسان به مال علاقه زیادی دارد. به همین دلیل در تعبیر خواب آمده است
که اگر کسی ببیند جگر خود را بیرون آورده و به کسی سپرده است نماد ثروت است. به همین دلیل خداوند در رابطه با کسب عدالت و ایمان واقعی فرموده است لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. نمی توانید به نیکی برسید مگر اینکه از آنچه دوست دارید انفاق کنید. دلیل آن این است که بخش زیادی از دلسوزی و مهربانی با خلق خدا انفاق مال را ایجاب می کند. علاوه بر این همدردی با انسان و دیگر مخلوقات خداوند نیمه دوم ایمان است که به دون آن ایمان کامل نمی شود. تا زمانی که انسان لذت‌های خود را قربانی نکند چگونه می تواند به دیگران سود برساند؟ برای بهره بردن از دیگران و ابراز همدردی با آنها لازم است که خواسته های خود را قربانی کنیم. در این آیه لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون نمی توانید به نیکی دست یابید مگر این که از آنچه دوست دارید انفاق کنید. همین مفهوم فدا کردن از امیال خود راهنمایی شده است. از این رو انفاق مال در راه خدا معیار و محک سعادت و نیکی است. معیار و سنجش قربانی کردن حضرت ابوبکر رضی الله عنه در راه خدا به گونه‌ای بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم فقط به ذکر نیاسا می پرداختند و او با تمام اموال خود حاضر می شد. پس اینها معیارهای ایثار و تقدیم مال و ثروتی است که برای انسان عزیزتر است که بزرگترین نمونه آن را حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه بنا نهاده است. پس از آن اصحاب نیز در حد توان خود بر حسب درجات خود این معیارهای فداکاری را برقرار کردند. سپس در زمان حضرت مسیح موعود علیه السلام می بینیم که حضرت مولوی حکیم نورالدین رضی الله عنه حضرت خلیفه اول مسیح برای پیشبرد مأموریت عالی‌ترین نمونه ایثار در چاپ کتاب‌ها و تبلیغ اسلام نشان دادند. چنانچه ایشان خطاب به حضرت مسیح موعود علیه السلام نوشت من کاملا در راه شما فدا هستم. هرچه دارم مال من نیست، مال شماست. رهبر و راهنمای من به راستی میگویم که اگر تمام درایم در راه گسترش ایمان خرج شود به هدفم رسیدم. سپس نوشت پیوند من با شما مانند حضرت عمر فاروق است و حاضرم در این راه همه چیز را فدا کنم. دعا کنید که مرگ من مانند صدیق باشد. همینطور بسیاری از اصحاب حضرت مسیح موعود علیه السلام بودند که به اندازه توان خود قربانی می کردند و قربانی هایی که انجام می دادند به گونه‌ای بود که حضرت مسیح موعود علیه السلام اظهار داشتند که من از دیدن فداکاری هایشان تعجب می کنم که چرا این فداکاری ها را کردند. برای این بود که یاور حضرت مسیح موعود علیه السلام در گسترش اشاعت اسلام شوند. به این دلیل بود که می‌خواستند فداکاری کنند و در عین حال برای بشریت ابراز همدردی کنند تا در زمره امت راستین پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم قرار بگیرند. آنها این کارها برای ایفای نقش خود در تکمیل هدایت انجام دادند. در اعضای جماعت این شعله فداکاری را برانگیختند، به طوری که حتی پس از حضرت مسیح موعود علیه السلام در هر دوران خلافت خداوند متعال این گونه افرادی که فداکاری ها می کنند به جماعت عطا می کند و اینها ترجیحات خود را کنار می گذارند و تمام تلاش خود را برای افزایش نقش خود ایفا می کنند. در میان این افراد
احمدی های قدیم و تازه احمدی ها هم شاملند. من نمونه هایی از فداکاری های آنها را ارائه می کنم. به هر حال خطبه امروز اولین خطبه جمعه دی ماه معمولاً در مورد اعلام سال وقف جدید است. در سال 1957 حضرت مسلم موعود رضی الله عنه این فراخوان را برای تربیت و تبلیغ در روستاها آغاز فرمودند. در ابتدا این فراخوان تنها به پاکستان محدود بود، اما در دوره حضرت خلیفه چهارم مسیح رحمه الله علیه به سراسر جهان گسترش یافت. حضرت خلیفه چهارم مسیح رحمه الله علیه دستور دادند که از این فراخوان پول جمع‌آوری شده از کشورهای توسعه یافته در آفریقا در جهت تبلیغ و تربیت هزینه شود و همین نظام تا الان ادامه دارد. پول جمع‌آوری شده از این فراخوان در آفریقا و سایر کشورهای فقیرتر هزینه می شود. به فضل الهی اعضای جماعت نهایت تلاش خود را می کنند تا در این فراخوان سهیم باشند، اما اینطور نیست که احمدی های مقیم آفریقا یا سایر کشورهای توسعه نیافته تلاش نمی کنند که بخشی از این فراخوان باشند. بر اساس درآمد و شرایط آنها فداکاری های آنها قابل ستایش است، اما هزینه های اضافی از اعانه های جمع‌آوری شده از کشورهای پیشرفته تأمین می شوند. فداکاران در سراسر جهان به حدیث قدسی به خوبی آگاهند که در آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: خداوند متعال می فرماید ای فرزند آدم، گنج خود را نزد من بسپار و آروم باش. از سوختن آن در آتش و غرق شدن در آب و یا حتی دیده شدن آن توسط دوست نترس. گنجی را که نزد من باقی میماند در روزی که به آن بسیار نیاز خواهی داشت به طور کامل پس میدهم. از این گذشته فداکاری در راه خداوند متعال نه تنها در دنیا بلکه در زندگی پس از مرگ نیز سودمند است. خداوند متعال در قرآن کریم می فرماید: و ما تنفقوا من خیر یوفی الیکم و انتم لا تظلمون. و هر مالی که ببخشید پاداش به تمامی به شما داده خواهد شد و بر شما ستم نمی رود. پس وقتی خداوند متعال وعده می دهد به آن عمل می کند. نمونه هایی از آن را در دنیا نشان می دهد تا یقین راسخ داشته باشد که خداوند متعال ثواب آخرت را نیز به آنها می دهد. مانند مؤسسات دنیوی نیست که در آن شخص مقداری پول در یک تجارت سرمایه گذاری کند و یا ضرر یا سود موقتی داشته باشد، در حالی که سود فقط محدود به این دنیا باشد و هیچ تضمینی برای زندگی آینده در جهان وجود نداشته باشد. در واقع برخی از مشاغل در جهان وجود دارند که برای مدت معینی به سود افراد میرسند، اما بس از آن صاحبان آن همه ثروت را تصاحب می کنند. آن افراد فقیری را که در آن سرمایه گذاری کرده‌اند رها می کنند که تمام پول خود را دست بدهند. همانطور که امروز خیلی سر و صدا ایجاد شده است که جایی که میلیاردها دلارهای کسانی که در بیت کوین و یا ارزهای دیجیتال سرمایه گذاری کرده‌اند از بین رفته است، زیرا کسانی که این مشاغل را اداره می کردند تمام ثروت را غصب کردند و همه چیز از دست رفت. به هر حال به نظر من مشاغلی مانند بیت کوین و غیره همگی نوعی قمار هستند.
به هر حال نمونه های خارق‌العاده‌ای وجود دارند که خداوند متعال به کسانی که در راه او فداکاری می‌کنند پاداش می‌دهد. همانطور که اشاره کردم نمونه هایی را عرض می‌کنم تقدیم می‌کنم که فداکاران را نه تنها از لحاظ دنیوی بهره میبرند بلکه ایمانشان نیز تقویت می شود. نمونه از شهرستان بومی لیبریا است. معلم محلی آنجا می گوید من برای جمع‌آوری کمک‌های مالی وقف جدید به یک جماعت تازه احمدی ها به فومبیا رفتم. پس از دیدار با امام محلی برنامه وسیع برگزار شد که اکثریت مردم روستا در آن شرکت کردند. در مورد اهمیت و برکات وقف جدید به اعضا گفته شد. بعد از برنامه هم برای جمع‌آوری اعانه به خانه های فردی رفتیم. در آن هنگام خادم یعنی جوانی به خانه ای رفت اما چیزی در خانه نداشت. مادرش عذرخواهی کرد زیرا پولی برای اعانه نداشت و گفت در آینده اعانه خواهند داد. بنابراین ما برگشتیم. اما اندکی بعد همان خادم دوان آمد و گفت این $250 لیبریا است که پدرم برای هزینه مدرسه به من داد. این را اهدا می کنم، این را برای اعانه می دهم تا خانم از برکت این فراخوان بی نصیب نماند. چند روز بعد همان خادم به مرکز ما آمد و گفت 2 روز بعد از رفتنت پیامی دریافت کردم که یکی از اقوامم پیام داده است $2,500 لیبریا برای شهریه مدرسه به من فرستاد. بنابراین با این پول توانستم شهریه مدرسه‌ام را بپردازم و همچنین چیزهای دیگری را که نیاز داشتم بخرم. در اثر فداکاری من خداوند متعال 10 برابر به من عطا کرده است. این گونه است که خداوند متعال ایمان و یقین را در دلها قرار می دهد و آن که در دنیا عطا می کند به وعده اجر اخروی نیز خود ایفا می کند. این فداکاری ها در حال ثبت است. سپس مثالی از گینه کناکری وجود دارد. مبلغ یکی از جماعت یکی از مناطق آنها به نام منسایا می گوید که در دهه وقف جدید به طور انفرادی به اعضای جماعت در مسجد درباره اهمیت و برکات وقف جدید تشویق میکرد که در این فراخوان شرکت کنند. امام جماعت روستا ابوبکر کمارا که اخیراً احمدی شده بود گفت که او اولین کسی است که اعانه را ادامه کند زیرا باید الگوی دیگران باشد. حضور می‌فرمایند اینطور نبود که دیگران را به شرکت در این فراخوان تشویق کنند در حالی که شرکت نکنند، بلکه می گفت که ما باید اولین نفری باشیم که در این فراخوان شرکت میکنیم و 10,000 فرانک به عنوان اعانه تقدیم کرده. بعداً او برای ملاقات آمد و به او گفت که درست مدت کوتاهی پس از تقدیم اعانه یکی از دوستانش 1,500 میلیون فرانک به عنوان هدیه برای او فرستاد. او گفت که معتقدم خدای متعال در اثر فداکاری مالی این را به او عطا کرده است. او سپس گفت که اکنون کمک‌های مالی را با نسم بیشتری ارائه خواهد کرد. این رفتار خداوند متعال با نومباین است. اگر در راه او انفاق کنند وعده اجر در دنیا می‌دهد، انشاءالله وعده های آخرت نیز محقق می شود. سپه مبلغ محلی از کامرون می نویسد پسر جوانی مرا به روستاهای مختلف همراهی کرد تا برای تحریک جدید اعانه جمع‌آوری کنم. او بیکار بود و همین دلیل فقط توانست 1000 صیفه اعانه برای تحریک جدید تقدیم کند.
او از من خواست که برایش دعا کنم تا شغلی پیدا کند تا بیشتر اعانه دهد. مبلغ محلی پاسخ داد بسیار خوب، من برای شما دعا خواهم کرد و شما نیز باید برای شغل خود دعا کنید. اندکی بعد خداوند متعال دعای او را شنید. 1 ماه با شعبه از سازمان ملل او را به عنوان راننده استخدام کرد. در نتیجه 10,000 CFA برای وقف جدید پیشکش کرد و گفت چون در اوضاع وخیم اعانه داده بودم، خداوند متعال در نتیجه عایدم را افزایش داشت. آقای امیر تانزانیا می نویسد که زنی از جماعت گفت که روزی برای خرید اجناس از خانه به بازار می رفت. در طول راه با مبلغ محلی روبرو شد که از وقف جدید به او گفت و توجه او را به مشارکت جلب کرد. او گفتم که در حال حاضر 2,000 شیلینگ دارم. من برای خرید برخی چیزها به بازار میرم. سپس 10,000 شیلینگ پیشنهاد داد و 1,000 شیلینگ باقی مانده را برای خرید آنچه نیاز داشت استفاده کرد. او میگوید وقتی آنجا بودم خانمی مرا صدا زد. او مدتی پیش 5,000 شیلینگ از من قرض گرفته بود. از آن زمان به قدری زمان گذشته بود که هیچ انتظاری برای پس گرفتن آن نداشتم. آن زن مرا صدا زد و 5,000 شیلینگ به من داد و گفت که در حال باز پرداخت قرض است. سپس نزد مبلغ محلی بازگشت و گفت که خداوند متعال این را به سبب برکت اعانه به او عطا فرموده است و از این رو 1,000 شیلینگ دیگر به او بخشیده است. یک مبلغ محلی از لیبریا میگوید من از خانه یکی از اعضای جماعت گانتا به نام عایشه دیدن کردم و توجه او را به شرکت در فراخوان وقف جدید جلب کردم. او گفت که در حال حاضر چیزی ندارم، اما گفت که باید صبر کنم و او سعی می کند چیزی بدهد تا من دست خالی از خانهش بیرون نروم. نگران بود که او دست خالی برود. او به سرعت رفت و از کسی وام گرفت و $100 لیبریا اعانه تقدیم کرد. مبلغ محلی میگوید هنوز در خانهش بودم که پیامی از طریق تلفن دریافت کرد. شخصی مقداری پول را به صورت آنلاین به حسابش واریز کرده است. زن گفت ببینید که فقط $100 لیبریا اعانه داده است و خداوند متعال بلا فاصله به او پاداش داده است. سپس مبلغی از گینه کناکری می نویسد یکی از اعضای جماعت به نام سعید دوباس که بیکار بود و برای کار در شرکت‌های معدنی مختلف درخواست داده بود، اما به نظر نمی رسید امید زیادی وجود داشته باشد. در دهه وقف جدید وقتی به پرداخت اعانه تشویق شد، گفت من بیکارم و نمی توانم زیاد بدهم. در هر صورت دستش را در جیبش کرد و 5,000 فرانک درآورد و اعانه داد و گفت این تمام پولی است که او دارد. او میگوید فقط 5 روز پس از ارائه این کمک از یک شرکت معدنی که حتی درخواست نکرده بود به لطف خداوند متعال به پیشنهاد حقوق 500,000 فرانک استخدام شد. میگویند قربانی ناچیزی که در راه خدا کرده بودم خداوند به وعدش چندین برابر به من برگرداند. سپس یک مبلغ از نیجریه نیز می نویسد که در ایالت کانو احمدی به نام آقای نصیر ساکنند. او می گوید از این که 3 سال کار نداشتم نگران بودم. به ذهنم خطور کرد که باید یک بار دیگر با توجه به آنچه می توانم اعانه دهم از آن جایی که شغلی نداشت اعانه را متوقف کرده بود، اما او تصمیم گرفت که از هر آنچه که دارد باید اعانه دهد. او به مبلغ گفت که از ژوئن سال گذشته شروع به دادن اعانه کرده است. او سپس به مبلغ گفت حتی 3 ماه نگذشته بود که
شخصی با من تماس گرفت و گفت که یک جای خالی برای این موقعیت بازاریابی در شرکت خود دارد و شرکت مرا و آن شرکت مرا استخدام کرد. این اولین قرارداد در نوع خود بود که توسط این شرکت منعقد شد. او میگوید من متقاعد شدم که یافتن شغل یا کار پس از مدتها فقط به برکت ایوانه است. سپس مبلغی از آفریقای مرکزی جمهوری در مورد یک تازه احمدی جدید به نام جبرائیل می نویسد. می گوید وقتی سال گذشته به جماعت پیوستم تغییری در وضعیت اخلاقی و معنوی من شروع شد. همچنین شایان ذکر است که او نه تنها به جماعت پیوست بلکه حتما برای تغییر حالش دعا و تلاش کرده و به لطف خداوند متعال که متوجه تحول روحی و اخلاقی در درون خود شد. سپس میگوید روزی مبلغ محلی برای ادای اعانه وقف جدید تشویق کرد. چون سال دارد به پایان میرسد گفت که هر چقدر هم که اندک داشته باشم اعانه دهم. او میگوید من همان روز اعانه دادم و از آن روز تا به امروز کارم بی نهایت پر از برکت بوده است. خداوند لطف خاص خود را عنایت کرده است که همیشه سرم شلوغ است. قبلا چندین روز بدون مشتری میگذشت، الان روزانه مشتری میآیند. اکنون به فضل خداوند متعال در آمد خوبی به دست میآورم که قبلا هرگز تصورش را هم نمی کردم. آقای عارف مبلغی از توگو می نویسد که شخصی به نام آواکاچی از منطقه کاراس که می گوید در حالی که آخرین ماه وقف جدید فرا می رسید با مشکلات مالی مواجه بودم. نگران این بودم که چگونه به این عهد خود عمل کنم. بعد به ذهنم رسید که یک بز کوچک در خانه است که برای کار دیگری از آن نگهداری می کردم، اما می توانم آن را بفروشم و از پول آن برای پرداخت اعانه استفاده کنم. این تنها چیزی بود که در خانه داشت و تصمیم گرفت آن را بفروشد و اعانه دهد. او میگوید من قصد داشتم این کار را انجام بدم و یک روز مبلغ برای جمع‌آوری اعانه آمد. همان روز یکی که از من وامی گرفته بود و من امیدی به برگشت آن نداشتم همان موقع آمد تا پول را پس بدهد. میگوید همه آن پول را به وقف جدید دادم. خداوند متعال به این ترتیب وسیله‌ای برای یاری من از غیب قرار داده است. او نیت نیکو کرده بود و قبل از آن که به آن عمل کند خداوند متعال به این امر رسیدگی کرد. قصد داشت از آنچه دوست دارد قربانی کند و خداوند متعال پیش از آن که قربانی کند به او پاداش داد، زیرا خداوند متعال حال دلها آگاه است. آقای ساجد اقبال از جزایر مارشال میگوید زنی در آنجا زندگی میکند به نام لورین. او میگوید خداوند متعال به خاطر فداکاری های مالی بر من و خانواده‌ام نعمت بزرگی عنایت کرده است. قبلا در فداکاری های مالی شرکت نمی کردیم زیرا به میزان برکت خداوند متعال برای فداکاران مال یقین نداشتیم و در آن زمان نیز با مشکلات مالی مواجه بودیم. پول کافی برای غذا و نوشیدنی نداشتیم و وقتی نوبت به انجام مخارج خانوار می رسید نگران می شدیم. با این حال وقتی در مسجد خطبه های درباره برکات قربانی های مالی شنیدیم فکر کردیم که ما نیز باید شرکت کنیم. او می گوید از این رو شروع به فداکاری مالی و پرداخت اعانه کردیم. اکنون خداوند متعال آنقدر به ما نعمت داده است که می توانیم به مخارج خانه خود بپردازیم و در تهیه غذا مشکلی نداریم. اغلب اتفاق می افتد که ما از جاهای مختلفی پول دریافت می کنیم که حتی تصورش را هم نمی کردیم. هر چه قدم بدهیم خداوند متعال آن را چند برابر می کند. این رفتار است که خداوند متعال با تازه آمدی ها برای تقویت ایمان آنها می کند. بازرس وقف جدید از هند میگوید برای تکمیل بودجه وقف جدید و جمع‌آوری اعانه ها به جماعت ملاپالام
تامل نادو رفتم و در آنجا با احمدی مخلصی آشنا شدم که در سال 2014 بیعت کرده بود و وارد جماعت احمدی شده بود. تازه احمدی میگوید اگرچه او دیگر تازه احمدی نیست، به هر حال احمدی میگوید وقتی بیعت کردم 4000 روپیه برای وقف جدید عهد کردم چون تمام توانم همین بود. از آن زمان تا کنون هر سال به اندازه توانم بر مقدار آن افزودم. به همین دلیل است که خداوند متعال در کسب و کارم توفیقات ویژه‌ای نصیبم کرده است. بعد از مدتی به که اعضای خانوادم هم بیعت کردم، ایشان می‌فرمایند به فضل الله تعالی الان سهم من در وقف جدید 500,000 روپیه است. سال گذشته در ماه رمضان به عهد 500,000 روپیه‌ای خود عمل کرد. او میگوید با وجود قرنطینه به دلیل برکات حاصل از اعانه ها هیچ ضرری در کسب و کارم متحمل نشدم بلکه به رشد ادامه داد. اکنون به لطف خداوند متعال تجارت من فراتر از هند و تایلند گسترش یافته است. او میگوید این همه به برکت کمک های مالی است. اینها نعمت های خداوند متعال است. این کار کمار نیست. در عوض پول گذاشت و زحمت کشید، تجارت کرده. ببینید در راه خدا انفاق کرد و خداوند متعال آن را چند برابر کرده. سپس نمونه دیگری از هند بیان می کنم. مسئول مبلغ می نویسند ناظم مال و بازرس وقف جدید در مالمپورم کرالا برای پایان سال مالی در یک بازدید بودند. او همچنین به منطقه ما آمد و در آنجا از یکی از اهالی مخلص احمدی آقای رحمان که تاجر است تلفنی دریافت کرد و گفت به شرکت من بیایید. من یک شعبه جدید در شرکتم افتتاح کردم که میخواهم در آنجا نماز بخوانم. وقتی به آنجا رفتیم میخواهم در آنجا دعا کنم. وقتی به آنجا رفتیم بدون اینکه چیزی بخواهیم چکی به مبلغ 1,000,000 روپیه به ما داد. علاوه بر این او همچنین وسیله نقلیه بزرگتر خود با باک پر از بنزین برای بازدید ما فراهم کرد. ناظم مال گفت یک ماشین کوچک کافی است، اما آقای رحمان گفت نه، باید نمایندگان مرکز با وسیله نقلیه راحتی با خیال راحت تردد کنند. آقای رحمان در ادامه گفت این مبلغ را برای ثبت ملک جمع‌آوری کرده بودم، اما به سبب تشریف آوری شما آن را به وقف دادم و تاریخ ثبت ملک را به آینده منتقل کردم. پس از چند روز آقای رحمان گفت که بدون هیچ تلاشی مبلغ زیادی به دست آورده است که برای نیازهایش بیش از حد کافی است. این مبلغ از 1,000,000 روپیه بیشتر بود. زنی اهل موریس به نام خانم شبرز می نویسد تصمیم گرفتم پولی را که از پدر و مادرم دریافت کردم به عنوان هدیه‌ای تولد قربانی کنم. 500 روپیه به وقف جدید و 500 روپیه به تحریک جدید اعانه دهم. من آن مبلغ را در یک پاکت جمع‌آوری کرده بودم. من در آن زمان حالم بد بود و عمو و پسر عمویم به دیدن من آمدند. هر دو به من پاکت هایی دادند که هر کدام 5,000 روپیه بود. از این که دیدم خداوند متعال 10 برابر بیشتر از آنچه دادم به من پاداش داده است، شگفت زده شدم. صدر جماعت گرجستان می نویسد عضوی به نام آقای محمد ابو حمد موجود است که اصالتا فلسطینی است و در گرجستان پزشکی می خواند. او 3 سال پیش بیعت کرده بود. جماعت در دهه وقف جدید سمیناری برگزار کرد و راه انفاق در راه خدا را روشن کرد. شاگرد گفت در حال
حاضر فقط $300 دارم و تصمیم گرفتم نیمی از آن را به وقف جدید اختصاص دهم، زیرا این آیه از قرآن را به خاطر آوردم: قد افلح من زکاها، به راستی هر کس که آن را پاکیزه داشت رستگار شد. یعنی به راستی او رستگار می شود که آن را پاک کند. تا پایان ماه پس از مخارجه روزانه‌ام تنها $2 در حساب بانکیم باقی ماند. اواخر دسامبر یکی از بستگانم از فلسطین به گرجستان می آمد. نگران این بودم که چگونه می توانم میزبان او باشم، اما به لطف خداوند متعال در همان روزی که مهمانم آمد مبلغ $1000 نیز از جایی به حساب بانکیم واریز شد. ادامه داد: من همیشه شکرگزار خداوند متعال هستم و آن را نعمت انفاق می دانم. انسان دنیوی دیدگاه خاصی دارد، اما انسان مؤمن همیشه فکر می کند که لطف خداوند متعال حاصل انفاق در راه او بوده است. معلمی از کینیا می نویسد: در جماعت محلی من یک تازه احمدی به نام خدیجه است. او معلم یک مهد کودک است. او در آغاز سال 500 شیلینگ برای فراخوان وقف جدید تعهد کرد و پرداخت کرد. او ادامه می دهد: من برای دادن رسید به مدرسه رفتم، اما او به خانه من آمد و به همسرم گفت که می خواهد 500 شیلینگ اضافی بدهد. او گفت کل کمک های من باید 1000 شیلینگ باشد. من این کار را به این منظور انجام می دهم که خداوند متعال بر نعمتهایش بیفزاید. وقتی به خانه آمدم و همسرم این موضوع را به من اطلاع داد، رسید دیگری نوشتم. او ادامه می دهد: رفتم رسید را به او دادم و او به من گفت من پسری دارم که در دانشگاه درس می خوانند و درخواست کمک هزینه تحصیلی را ارائه کرده بودم. درخواست من پذیرفته نشد، اما همین امروز از دانشکده با من تماس گرفتند که مبلغ 30,000 شیلینگ از طرف دولت برای مخارج وی واریز شده است. او میگوید این اتفاق روی من بسیار تاثیر گذاشته است. آقای امیر اندونزی بینویسند: عضوی به نام عبدالرحمن از جماعت کوچکی است. او میگوید من هر سال به فراخوان وقف جدید کمک میکنم. سالهای 2020 و 2021 میلادی برای من بسیار سخت بود، زیرا نتوانستم شغلی پیدا کنم. چند وقت پیش برای شروع کار از شغلم استعفا دادم، اما موفق نشدم. پس انداز من به تدریج تمام شد. سال وقف جدید رو به پایان بود. من تعهد داده بودم که آن میدهم. من نتوانستم راهی برای مشارکت ببینم. پیدا کردن کار سخت بود، مخصوصا به این دلیل که به سن 51 سالگی نزدیک می شدم، زیرا در این سن به سختی می توانم شغل پیدا کنم. من هر روز در نماز تهجد برای این کار دعا می کردم. او همچنین مرتبا برای من نامه می نوشت و می گفت که باید در فراخوان وقف جدید مشارکت داشته باشد و از او درخواست دعا می کرد. افتخار انجام این کار و ادامه می دهد: خداوند متعال به هر طریقی به من توفیق داد تا قبل از پایان سال به عهد خود در وقف جدید عمل کنم. من به نوعی توانستم کمک هایم را انجام دهم. و ادامه می دهد: چند روز پس از پرداخت کمک هایم اعانه هایم از یک کارفرمای قبلی تماس تلفنی دریافت کردم که از من خواست برای مصاحبه بیایم. خدا را شکر کردم که کار پیدا کردم. من بسیار تعجب کردم، زیرا شخصی که به من تماس گرفت سرپرست مستقیم من نبود. دوستم نیز از این که پیشنهاد به من داده شد شگفت زده شد، به خصوص به این دلیل که من 7 سال پیش از آن استعفا داده بودم. میگوید فضل خدا بر من است که در این سن هم شهری در سنگال به نام تامباکونده وجود دارد. مبلغی از آنجا می نویسد: در سفری که داشتم مردم را به اعانه تشویق می کردم و رویدادها را که شما در خطبه‌ای که قبلا فرموده اید نقل می کردم. ایشان فرمودند قبل از بیعت وضع مالی او بسیار ضعیف بود.
و پس از گرفتن بیت همه بستگانش به مخالفت با او پرداختند و 4 بار اقدام به آتش زدن خانه‌اش کردند و هر بار قسمتی از خانه‌اش را به آتش کشیدند. خانه‌اش به آتش کشیده می شود، اما می گوید از زمانی که در نظام جماعت در اعانه های شرکت کرده شرایطش تغییر کرده است. او همچنان می گوید به برکت انفاق اکنون خانه خود را ساخته است. خانه قبلی از کاه ساخته شده بود و به راحتی آتش می گرفت، اما اکنون یک سازه محکم است. فرزندان او نیز در شهر تحصیلات خوبی می بینند. هر سال مانند سایر اعانه های خود را در فراخوان وقف جدید نیز افزایش می دهند و می گویند همه مخالفان من از دنیا رفتند یا اگر زنده‌اند در وضعیت اسناکی هستند. آقای امیر تنزانیا می نویسند: رویداد کشاورز بیان و تعریف می کنند. او گوجه فرنگی می کارد و با اجاره ماشین آلات و پمپ‌هایی برای بلند کردن آب از دریاچه به محصولاتش آبیاری می کند. گفت امسال باران کم بود، محصولات زوال یافت. کشاورزان همسایه در حالی که محصولات خود را آبیاری می کردند به من و محصولاتم می خریدند. به هر حال معلم مرا به اعانه ها تشویق کرد و هرچه داشتم دادم و معلم رسید داد. فردای آن روز به نشست مجلس عامله آمد. به معلم گفت معامله‌ای که انجام دادم به نتیجه‌ای رسید، زیرا اولین باران این فصل روی کشت من بارید و آن را سیراب نموده است. خداوند متعال این گونه مرا مورد لطف قرار داده است. از سیرالیون مبلغ جماعت می نویسد: الکس تامو یک محقق بومی احمدی و استاد است. اعانه وصیت و دیگر اعانه هایش مقداری موفق مانده بود، زیرا سال گذشته به دلیل برخی مسائل دولتی دولت پرداخت حقوق را به تأخیر انداخت و زندگیش برای مدتی بسیار سخت شده بود. اما وی به هر حال از جایی پول قرض گرفت و با وجود در آن شرایط سخت اعانه وصیت و دیگر اعانه ها را پرداخت کرده. می گوید پس از پرداخت این اعانه در هیئتی برای اعزام به این گینه کناکری برای یک پروژه تحقیقاتی برنج انتخاب شدم. سپس یک خانه پر از وسایل به من دادند و قبل از جلسه سالانه بریتانیا 2022 برای خانه تلویزیون گرفتم و در آن شبکه تلویزیونی MTA را نصب کردم. سپس مهمتر از همه به لطف خدا بورسیه تحصیلی برای دکتری در دانشگاه کاگوشیما ژاپن آمد و من هم برای آن بورسیه درخواست دادم. مؤسسه مرا اولویت داد و برای این بورسیه انتخاب کرد. میگوید از پارسال در ژاپن هستم. در اینجا هم به فضل خدا با جماعت احمدی ژاپن در ارتباطم و این هم لطف خداست که مؤسسه نه تنها به خانواده به من خانه داد بلکه بخشی از حقوقم را برای خانوادم در آنجا در سیرالیون جاری نمود. میگوید به هر حال این موضوع برای من موجب تقویت ایمان شده است که خداوند متعال این نعمت را به برکت اعانه بر من ارزانی داشته است. در میان احمدی ها و همچنین تازه احمدی ها نمونه های فراوانی را می یابیم که به خاطر خدا حب مال را کنار می گذارند و به طور مثال مبلغ منطقه میومبا از سیرالیون می نویسند:
که در اثنای خطبه توجه مردم را به صندوق وقف جدید معطوف نمودم و در این راستا این رخداد را تعریف کردم که یکی از اصحاب تبر گرفت و به جنگل رفت و هیزم را برید و فروخت و حاصل آن را به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم تقدیم کرد و از روستای نزدیک به نام دودو احمدی ها برای نماز جمعه می آیند. از اهالی این روستا آقای قاسم که بسیار احمدی مخلصی است در گرمای شدید ظهر آمد و مبلغ هنگفتی را تقدیم کرد و گفت که همه در آمد من این است که در صندوق وقف جدید تقدیم می کنم. از او خواسته شد که برای مخارج ماهانه خود مقداری پول از آن جدا کند، اما وی با شور و شوق گفت روزی که شما داستان صحابی را نقل کردی همون روز تصمیم گرفتم که طبق این داستان عمل خواهم کرد، تا شما این اعانه را بپذیرید. خداوند متعال خودش مرا مورد لطف و برکت خویش قرار می دهد. سپس امیر جماعت احمدی تنزانیا می نویسد که معلمی از منطقه شیانگه تعریف کرد که روستایی در جایی که به نام سامبا چای وجود دارد، در آنجا تازه جماعت احمدیه تأسیس شده است. تا ماه دسامبر 49 نفر بیعت کرده و به احمدیه گرویدند. این معلم میگوید که در ماه دسامبر برای بازدید از جماعت‌های منطقی خود رفتم. پس به این جماعت تازه تأسیس شده نیز سر زدم. اکثر افرادی که در اینجا بیعت کردند قبلا خدا ناباور بودند، کاری به دین نداشتند. بنابر این برای تربیت آنها فعلا به خواندن نماز و تلاوت قرآن شریف تأکید میکنیم. در این رابطه پس از نماز ظهر کلاس تربیتی برگزار شد. در این کلاس آقای معلم نحوه اقامه نماز و مسائل فقهی را گفت. یک احمدی سال خورده دفتر قبض اعانه را در کیف معلم دید و جویای آن شد. معلم گفت این آخرین ماه برای پرداخت اعانه در صندوق وقف جدید است و طبق وعده های مردم از آنها اعانه ها را جمع آوری می‌کنیم و به مرکز گزارش می‌دهیم تا گزارش ما به گوش خلیفة المسیح برسد. هر احمدی که در این صندوق مشارکت کند این رسید به او داده می شود. در این باره احمدی دیگر پرسید از ما چه زمانی در این صندوق که نام برده اعانه می گیرید؟ معلم گفت من با توجه به شرایط سخنشان و به این دلیل که تازه به احمدیه گرویدند گمان کردم که فعلا نیاز به آموزش دارند، لذا به آنها پاسخ دادم که از سال آینده شما می توانید در این صندوق مشارکت کنید. آنگاه همه آن تازه احمدی ها گفتند که در این صورت امسال نام ما پیش خلیفه مسیح نمی رود. برای ما این امر هرگز قابل قبول نیست. پس همه حاضران هرچه داشتن پرداخت کردن. وقتی آهنگ رفتن کردن و به من گفتن وعده های سال آینده ما را نیز همین حالا ثبت کنید. سپس تک تک آنها وعده های خود را برای پرداخت اعانه در صندوق وقف جدید به ثبت رساندند. پس ببینید که خداوند متعال در میان تازه احمدی ها نیز این گونه ایمان را ایجاد می کند و آنها را از طریق پر از ایمان می کند. امیر جماعت احمدی گامبیا می نویسد در کرانه شمالی کشور جماعتی به نام دو تابالوست. یکی از اعضای این جماعت آقای جیالوس پدرش احمدی نیست که رئیس روستا است. چون وی بسیار پیر و مریض است، لذا پسری که احمدی است به جایش به امور روستا رسیدگی می کند. وی تعریف کرد که روزی یک سازمان مردم نهاد اسلامی به روستای او آمد. آنان فقط 15,000 دلاسی به مسلمانان کمک می‌کردند. میگوید از دفتر این سازمان با من تماس گرفتند و گفتند ما راجع به شما شنیدیم که خیلی آدم شریف و خوبی هستید. ما می‌خواهیم به شما و پدرتان 30,000 دلاسی کمک کنیم. نه تنها مشکلی این است که شما احمدی هستید. اگر جماعت احمدی را ترک کنید این مبلغ را دریافت خواهید کرد. آقای جیالو در این باره به این سازمان مردم نهاد پاسخ داد که من به پول شما نیازی ندارم، زیرا جماعت احمدی به ما آموخته است که خداوند برای بندگانش کافی است و من هر سال بیش از 15,000 دلاسی به جماعت اعانه می دهم. از شنیدن این سخن وی بسیار تعجب کرد و گفت چرا این همه پول به جماعت می دهید در حالی که خودتان هم فقیر هستید؟
آنگاه این احمدی پاسخ داد که اگر نعمتها و خوشنودی خدای تعالی را تحصیل نمایید چنان که من تحصیل نمودم شما نیز جزء امت امام مهدی علیه السلام خواهید گشت. پس این حالتی ایمانی است که خداوند متعال در دل این مردمی که در دور دست‌ها زندگی می‌کنند ایجاد می‌کنند و بعد از ایمان به غلام صادق حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله ایمانشان را قوی‌تر و محکم‌تر می‌سازد. امیر جماعت احمدی کنگو کنشاسا می نویسد که در خطبه جمعه توجه مردم را به صندوق وقف جدید معطوف نمودیم. همان روزی که احمدی مخلص جناب نورالدین که کارمند پلیس است با معلم ما تماس گرفت و گفت که مدتی است که برای نیازهای اضطراریم پول جمع می کنم، اما امروز در خطبه نماز جمعه مربی جماعت به شرکت در صندوق اعانه وقف جدید تاکید نمود، لذا این مبلغ را در این صندوق قبول بفرمایید و 200,000 فرانک پرداخت که به لحاظ وضع مالش فداکاری فوق‌العاده‌ای بود. پس این است مثال انفاق کردن مال محبوب خود در راه خدا. مبلغ جماعت احمدی مقدونیه می نویسند که اکثریت احمدی ها در اینجا بسیار فقیر هستند اما همچنان در قربانی های مالی شرکت می کنند. یکی از دوستان احمدی آقای فیصل است که در سال 1995 در آلمان بعید کرد و کشورهای مختلف زندگی می کرد و بعد به مقدونیه بازگشت. در ابتدا با جماعت کمتر ارتباط داشت، سپس ارتباطش قوی تر شد و به مناسبت عید قربان گذشته 2-3 روز در مرکز تبلیغی جماعت ماند. در این مدت از سیستم مالی جماعت مطلع شد. علاوه بر اعانه واجب فداکاری های مالی دیگری همچون صندوق های تحریک جدید و وقف جدید را برای شهر نمودیم. میگوید بعد از 12 روز برای ملاقات او به شهر رفتم. در هنگام بازگشت او 10,000 دینار به من به طور اعانه داد که اگرچه مبلغ زیادی نیست و مساوی با حدود 63 یورو است، ولی در مقدونیه به این مبلغ هنگفتی است و جایی مشغول کار نبود. لذا به او گفتم شما با توجه به شرایط خود مقداری از این مبلغ را برای خود نگه دارید و خرج خانواده کنید. اما وی با اصرار و خوشحالی این مبلغ را از طرف خود و خانواده‌اش به صندوق وقف جدید پرداخت نمود و گفت که خداوند متعال خودش روزی آنها را عنایت می کند. اینها افرادی هستند که فداکاری می کنند و اموال مورد نیاز خود را نیز در راه خدا می دهند. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام می فرمایند ممکن نیست که هم مال را دوست داشته باشید و هم خدا را. فقط یکی را می توانید دوست داشته باشید. آن حضرت افزودند سعادتمند کسی است که خدا را دوست دارد و اگر یکی از شما خدا را دوست داشته باشد و مال خود را در این راه انفاق کند، من معتقدم که مال او بیشتر از دیگران برکت خواهد داشت، زیرا مال خود به خود نمی آید بلکه به خواست خدا می آید. پس هر کس مقداری از مال را برای خدا بگذارد قطعا آن را باز خواهد یافت. پس هر احمدی که فداکاری می کند گواه این حقیقت است که مال از جانب تعالی می آید. آنچه ایشان فرمودند کاملا درست است. خداوند به کسانی که سطح فداکاریشان پایین است توفیق دهد که در فداکاری خود بیفزایند و آنان این سخنان حضرت مسیح موعود علیه السلام را درک کنند که فرمودند من بارها و بارها به شما میگویم که خداوند به خدمات شما نیازی ندارد، اما لطف او بر شماست که به شما فرصت خدمت را میدهد. افرادی که خصاصت نشان بدهند باید به این موضوع توجه کنند. باشد که خداوند به افراد ثروتمند جماعت توفیق دهد که این نکته را درک کنند. حال امار فداکاری در صندوق وقف جدید در سال گذشته را تعریف می کنم. به فصل الله تعالی 65مین سال صندوق وقف جدید در 31 دسامبر به پایان رسید و سال جدید از اول ژانویه آغاز شد. اعضای جماعت احمدیه در سال گذشته بیش از 2 میلیون
15,000 پوند فداکاری مالی نمودند. با وجود عدم بهبود شرایط اقتصادی جهان، این فداکاری نسبت به سال گذشته 928,000 پوند بیشتر است. الحمدلله. امسال هم بریتانیا از نظر گردآوری ایانه در تمام جماعت‌های دیگر جهان در رتبه اول قرار دارد و پس از انگلستان، کانادا در رتبه دوم، آلمان در رتبه سوم و پس از آن آمریکا در رتبه چهارم قرار دارد. هند در رتبه پنجم، استرالیا در رتبه ششم، جماعتی از خاورمیانه در رتبه هفتم، هشتم اندونزی، نهم باز جماعتی از خاورمیانه قرار دارد و در رتبه دهم بلژیک است. از نظر پرداخت سرانه، ایالات متحده آمریکا در رتبه اول، سوئیس رتبه دوم، انگلستان رتبه سوم، استرالیا رتبه چهارم و کانادا رتبه پنجم قرار دارند. از نظر سهم کلی در میان کشورهای آفریقایی، اول غنا، دوم موریس، سوم نیجریه، بورکینافاسو چهارم، تانزانیا پنجم، لیبریا ششم، گامبیا هفتم، اوگاندا هشتم، سیرالیون نهم و بنین است دهم است. امسال 601,000 نفر افزایش در تعداد شرکت کنندگان داشته است. تعداد کل شرکت کنندگان ایانه 1,50,600,000 نفر است. از بین کشورهایی که برای افزایش تعداد شرکت کنندگان خود تلاش کرده‌اند، اوگاندا در رتبه اول قرار دارد و پس از آن گینه بیساو، کامرون، کنگو برازیل، سپس نیجریه، کنگو کینشاسا و سپس بنگلادش قرار گرفتند. این کشورها قابل ذکر بودند. از نظر مجموعه کلی 10 جماعت بزرگتر بریتانیا عبارتند از فارنهم اول، گوستر پارک دوم، والسال سوم، اسلام آباد چهارم، گیلینگهم پنجم، ساوت چیم ششم، آلدرشات جنوبی هفتم، برادفورد هشتم، چیم نهم، ایول دهم. مناطق عبارتند از بیت الفتوح اول، اسلام آباد دوم، مسجد فضل سوم، میدلزلند چهارم و بیت الاحسان پنجم. 10 جماعت برتر با توجه به دفتر اطفال عبارتند از آلدرشات جنوبی در رتبه اول، اسلام آباد، والسال، فارنهم، روم همتن، ایول، الدرشات، نوروش و پس از آن میچم پارک، بوردون، ساوتچیم و بیت الفتوح قرار دارند. 5 جماعت برتر از نظر مجموعه کلی عبارتند سپین ویلی، کتلی، نورت ویلز، نورت همپتون و سوانزی. امارات کانادا به شرح زیر است: وان اول است، پس از آن ونکوور، سپس کلگری، روستای صلح، پیس ویلج، تورنتو و سپس برامپتون است. 10 جماعت بزرگ کانادا مواردی که قبلا ذکر شد امارات بودند. جماعت به شرح زیر است: میلتون وست اول، هدیکه احمد دوم، میلتون شرق سوم، ویمپینگ چهارم، ساسکاتون بیت الرحمت پنجم، دورهام غرب است ششم است، اتوا غرب هفتم است، اینسفیل هشتم است، رجینا دهم، ابوتسفورد دهم، رجینا نهم و ابوتسفورد دهم. از اطفال مجموعه وان اول است و پس از آن پیس ویلج، سپس تورنتو غربی، سپس کلگری و سپس برامپتون شرقی. 5 جماعت برتر دفتر اطفال عبارتند از جماعت هایی که قبلا ذکر شد امارات بودند، اکنون آنها جماعت هستند: ایردری، سینت کاترینز، هدیکه احمد، اینسفیل و برادفورد است. 5 امارات برتر آلمان عبارتند از هامبورگ اول، فرانکفورت دوم، ویسبادن سوم، گروسگراور و ریشدشت ردستاد. 10 جماعت برتر عبارتند از رودرمارک، رودوار، ماینز، بیت الرشید، نویس، فلورشیم، نیدا، مهدی آباد، فریدبورگ و
کوبلنز. از نظر جمع‌آوری از اطفال 5 منطقه برتر هیسن، میت، هیسن شمالی، هامبورگ، تانسن و ویسبادن هستند. 10 جماعت برتر ایالات متحده امریکا عبارتند از مریلند، ویرجینیای شمالی، لس آنجلس، دیترویت، سیلیکون ویلی، بوستون، آستین، اوشکوش، روچستر و سپس فینیکس. 10 جماعت برتر اطفال عبارتند از ویرجینیا جنوبی، ویرجینیای شمالی، مریلند، سیاتل، اورلندو، آستین، سیلیکون ویلی، اوشکوش، پورتلند و زیون. 3 جماعت برتر از پاکستان عبارتند علیرغم وضعیت نامناسب اقتصادی پاکستان به فضل الهی آنها مجموعه‌های خود را به میزان قابل توجهی به پول محلی افزایش دادند. در مقایسه با پوند استرلینگ ارزش پول آنها کاهش یافته است، اما با وجود این آنها سهم قابل توجهی داشتند. جماعت اول لاهور و سپس از آن ربوه و سپس کراچی سوم شد. از نظر نواحی اسلام آباد در رتبه اول قرار گرفت و پس از آن سیالکوت، فیصل آباد، گجرات، گوجرانوالا، سرگودا، عمرکوت، ملتان، میرپور خاص و دیر غازی خان قرار گرفتند. از نظر مجموعه کلی 10 جماعت برتر عبارتند از شهر اسلام آباد، لاهور، شهرستان لاهور، دارالذکر لاهور، شهر نمونه لاهور، شهر علامه اقبال لاهور، شهر راولپنڈی، عزیز آباد، کراچی، سامان آباد لاهور و مغلپور لاهور. 3 جماعت بزرگ برای دفتر اطفال لاهور اول، ربوه دوم، کراچی سوم است. از لحاظ رتبه ناحیه دفتر اطفال اسلام آباد ابتدا سیالکوت، فیصل آباد، سرگودا، عمرکوت، میرپور خاص، ناروال، نانکانه صاحب، جلوم و سپس کویتی است. جماعت‌های کوچکی که پیشرفت خارق‌العاده‌ای داشتند عبارتند از آنها 9 نه تنها جماعت کوچک هستند بلکه شامل شهرهای بزرگ نیز می‌شوند: شهر گوجرانوالا، گلشن جامی کراچی، صدر کراچی، راولپنڈی کینٹ، بیت الفضل، فیصل آباد، کریم نگر، فیصل آباد، شهر سیالکوت، پشاور، سرگودا و اوکارا. 10 استان برتر هند عبارتند از کرالا، تامل نادو، کارناتاکا، جامو کشمیر، تلنگانه، اودیشا، پنجاب، بنگال غربی، مهاراشٹرا و دهلی. 10 جماعت برتر عبارتند از کوئمباتور، حیدرآباد، قائدیان، کرالا، پاتاپیرایم، بنگلور، ملیپیالم، کلکته، کالیکت و کیرنگ. 10 جماعت برتر استرالیا عبارتند از کاسل هیل، ملبورن، لانگوارن، پارک، مورسدن، لوگان شرق، ملبورن، برویک، پنریتھ، پرس، ادلاید جنوبی، ملبورن، کلاید و ادلاید غربی. جماعت‌های استرالیا از نظر مشارکت بزرگسالان عبارتند از کاسل هیل، ملبورن، لانگوارن، مورسدن، پارک، سپس لوگان شرقی، ملبورن، بیرک، پنریتھ، پرت، ادلید شمالی، ملبورن، کلاید، ادلید غربی. مجموعه اطفال عبارتند از ملبورن، لانگوارن، لوگان ایست، پنریتھ، پرس، کاسل هیل، ملبورن کلاید، ادلید ساوت، ملبورن برویک، کوه دوریچ و ملبورن ویست. خداوند متعال در مال و نفوس همه کسانی که در این فراخوان شرکت کردند برکت عنایت فرماید. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر